بهش میگن آجرکاری معقلی. این قطاری ها رو اگه نگاه کنید اینا تو گچبری هست، ولی اینجا تو آجر ما داریم میبینیم. بوچ آره. اگه دقت کنید این سمت هم هست. خب ما الان تو منطقه اختیارآباد هستیم، 20 کیلومتری کرمان. خب ما الان تو منطقه اختیارآباد هستیم. ما تقریبا نزدیک به 20 کیلومتری کرمان، یعنی 10 تا 20 کیلومتری کرمان. الان خونه ای که قرار داریم خونه نصرت الرعایا و خدمت شما عرض کنم به صورت محلی میگن خونه ارباب نصرت. و خب این خونه الگوی معماری خونه های کرمونه، یعنی حیاط مرکزی و صفه و ایوان و اتاق نشیمن سدری و نشیمن اصلی. اگه دقت کنین حالا تو فرم ستون هایی که این خونه داره و اون نماسازی هاشون، این الگوشو تو باغ فتح‌آباد میتونیم ببینیم. یعنی باغ فتح‌آباد دقیقاً این فرم نیم دایره ستون و اون گچبری های قطاری دور رو داره. خب قدمتش تقریبا به 170-80 سال پیش میرسه. همینجور هم که میدونیم باغ فتح‌آباد خودش الگوی ساخت باغ شاهزاده بوده، یعنی قدمتش از اون بیشتره. خب این یکی از خونه‌های اصیل و قدیمی که بالاخره با همت دوستان دلسوز تو وجودمون، تو خونمون این تاریخ و این فرهنگ و این اصالت وجود داره. اینو من متوجه شدم که خوب که اینو دارید مرمت میکنید بله. و بازسازی میکنید بله. و دوباره به روزهای اولیه‌اش دقیقاً ما این خونه رو بالاخره جناب مهندس حسنی از دلسوزان و از کسایی که بالاخره دل میخواد تو این وارد این مجموعه شدن، شاید هزینه‌های مرمت و اینا چند برابری باشه، ولی خب ایشون قبول کردن و تملک کردن خونه رو، دارن کارهای مرمتیش انجام میدن. شخصی داره آره. گوشه ها مقرنس و کاربندی‌های سقف و اون ستاره‌ای که گچبری می‌بینید تو آرامگاه شاه نعمت الله ولی می‌بینید، یعنی اصول و اون الگوهای تزیینات معماری گچی ما تو منطقه کرمان میتونیم تو این خونه ها ببینیم. اونجا خوابگاه بوده، یعنی مثل این که حالا ما دوست داریم کنار بخاری استراحت کنیم یا کنار شوفاژ بخوابیم. این دقیقاً همینه که گرم باشیم دیگه، یا حالت زمستان نشینه دیگه. بعد الان ما تو زمستونیم، این خط آفتابه اگه دقت کنین قشنگ داره آفتاب میاره داخل خونه، یعنی این اتاق دیگه گرم میشه که حداقل طول شب بشه اون فضای گرما رو داشته باشه. اینا مقرنسایی که کار میشه، یعنی آره این یعنی این مهندسا یعنی همون عمر. بله دیگه اینا دست نخورده است دیگه. اینا یعنی الان 180 سال عمرشه و دست نخورده. نه تو این قسمتی که الان قرار داریم به عنوان ایوان، حالا ما تو خونه‌های سنتی اگه دقت کنین هیچ چیزی تو این فضا بیهوده نیست، یعنی این تاخچه‌هایی که بحث سازی رو دارن بحث زیبایی رو هم دارن، یعنی عملا اون تکرار و اون قرینه سازی فضا، اون فرم الگوی معماری، حالا
به عنوان مثلا پیمون میگن، تمام تو این ساختمون، تو خونه‌های قدیمی ما رعایت میشده. ولی خب الان نه، الان مثلا میبینی تو آپارتمان‌ها مثلا شما اون نشیمنتون حرفه‌زایی باشه باید سفارش بدی، مثلا بیا قالیما 3/4 نمیخوره، اون بنای مثلا 2.5 در 5 سال. یعنی هیچ پیمون و هیچ الگویی نداره. فکر کنم از قبل فکر شده نیست دقیقاً اینا. آره دقیقاً. یا اصلا رو کاغذ میاد، ما ادعا دیگه زیاد داریم دیگه، ما میگیم نقشه میدیم الان اینجوری، ولی ادعا داریم. ولی این که حالا چجوری ما برسیم به این الگویی که حالا این فضا میتونست پر باشه و سازه‌ای باشه، ولی عملاً اون قوس، اون انتقال باری که اتفاق میفته داره به زیبایی، با زیبایی شناسی در خودش نشون میده دیگه. این حیات مثلا برای خانم‌های خونه بود دیگه، یه خورده محرمیت داره، توی دید نباشه. آره مثلا حداقل توی بعد ارتباطش به مطبخ و به فضاهای مثلا خدماتی خونه هم هست. آره البته این مثلا به عنوان، حالا توی بعضی از فصول به عنوان یک بهارخواب استفاده میشه دیگه، چون اون مثلا سایه اندازی رو داره، آفتاب داره، هیچی. اصلا شما اونو بگیرین سر گوسفند به حساب که البته جای شاخاش هست اینا، من حالا خودم بچه بودم توی این منطقه، حالا یادمه این یه سری شاخهای بزرگ، شاخهای مثلا گوسفند، یعنی منظور همون گوچ بوده. گوچ، آره اگه دقت کنید این سمت هم هست، چون گوچ ما داریم توی دقیقاً. آقای مهندس الان این قسمت‌هایی که مثل این ستون و مقناط‌کاری رو کی انجام میده؟ اینا رو ما خدا رو شکر تو منطقه کرمان ما گچبرای قوی داریم و مرمتکارای قوی داریم، یعنی هم بحث آجرکاری، هم بحث گچکاری، بحث اون نجاری و دروای چوبی هم تو منطقه، همین منطقه اختیارآباد زیاد داریم. آره و استادکارای حرفه‌ای هم تو پشت بوم همون خونه هستیم. آره اگر روی این پشت بوم ارتباطه، اون اصول همزیستی محله‌ای اگه بهش بگیم، اگه نگاه کنیم این خونه است، حمام قدیم رو ما داریم که حالا به همت شهرداری بحث مرمتیش انجام شده، مسجد جامع رو داریم. این ستا برای پیش هم بودن دیگه. آره حمام و مسجد و بازار هم بوده. بله بازار. خب جلو همین حمام ما یه راسته مغازه ها و بازارها داشتیم، مشخصه آبادی های آره. الان کجا میریم جناب؟ الان میریم یه خونه از معروف، البته تو بافت قدیم رد میشه، ما چند تا خونه خوب داریم، یعنی یک خونه خیلی عالی معروف به خونه آقا بود، سید بودن و متاسفانه حالا هم به اون مدیریت اشتباه و دل نسوزوندن دیگه. آقا حسین ملا، میگه ما تو معلم آقا حسین ملا. این الان آیه ایرانمنش، حاج ماشاءالله ایرانمنش داره مرمت میکنه و خیلی جالبه که گفت که من این خونه رو مرمت میکنم، نه به اسم خودم، به اسم همون آقا حسین ملا مرمتش میکنم و دوباره زندش میکنیم که یه چیزی برای منطقه بمونه و خدا رو شکر الان یه اتفاق افتاده. بفرمایید. بفرمایید.
و فوق‌العاده است. حالا تو بحث مرمت. سلام. درود بر شما. خوبی استاد؟ خب همینجور که گفتیم این خونه های کرمان، خونه های حالا البته تو اون حیات اون سمت خونه بریم، یک الگوی غالب ما تو همه خونه ها تکرار میشه. این سردرا هم همینجور. یعنی تو منطقه کرمان حالا این سبک کار کردن و این تعریف ورودی سردر رو ما تو ماهان میبینیم، تو لنگر میبینیم، تو اختیارآباد میبینیم. یه جا با آجر تعریف میشه، یه جا با گچ تعریف میشه، یه جا با کاهگل تعریف میشه. ولی خب یعنی تعریف میکنیم که میهمان وقتی میاد سردرگم نباشه، از کجا وارد فضا بشه. دوستان اوست جوادمون آجرکار اختیارآبادی الاصل و هنرمند همین منطقه و الان هم این آجرکاری هایی که داریم میبینین هنر دست ایشونه. داداششون محمد علی که از نجارای حرفه‌ای درای سنتی که این الان آجرکاری این ستونا همه آجر شده دیگه. بله اینا همه با دست. با دست. آره. با دست تراشیدی. آره. اینا آجر معقلی بهش میگن، آجرکاری معقلی. این آجر معقلی هم مخصوص کرمان. آره. این آجر معقلی بدون بند کار شده. ببین بند دیگه نداره. این آجر بند داره، این معقلی بدون بند. این اگه دقت کنید اینا آجر تراشه. یک حالا حالت حفاظ و اون میگن محدود کردن دید دیگه. یعنی دید مستقیم حالا به فضای داخل از بیرون نباشه و این داخل میشه. آره راه. این هم کار دسته در واقع مشبک کاری میشه. استاد جواده. بله دیگه مشبک دیگه. این هم جایی بوده که قدیم مثلا خانم‌ها قدیم تنوری داشتن نون میپختن، اینجا میشستن. جای بوده مخصوصا تابستونا برای صبحونه نمیدونم پیشاش سایه انداز بوده دیگه. آره. این اون سمت ورودی اصلیه، ورودی خانه که سردر به کوچه راه داره و هشتیه، یعنی فضای الان آره الان تو معماری جدید میگن پیش ورودی. الان ما فکر می‌کنیم مثلا ساختمان آپارتمان جدید که مثلا اونجا یارو انتظار میشینه. آره لابیه. این لابیه آره دقیقاً. این هم تو ورود دیگه خیر مقدم بود و خوشوبش بوده، هم موقع خداحافظی مثلا ما کرمونیا دیگه تا دم در میریم و بالکن نیستیم دیگه. بسیار عالی آقا. اینا قسمت مهمون. آره بالاخره دیگه. بسیار. اینجا چقدر زیباست. آره اینجا هم ایوون زمستان نشینه دیگه، آفتابگیر و آجرکاری ترکیب حالا آجر تراش و اون معقلی رو داریم دیگه. این قطاریا رو اگه نگاه کنید اینا تو گچبری هست، ولی اینجا تو آجر ما داریم می‌بینیمشون. بهش میگن قطاریه ولی خب تو تمام اینا این قطاریه آره این تو گچبری هست. اینا تمام آجر تراش. این هنر دست اوستا. و اینم اون ایوون اصلی و هنر آجرکاری دوستامون دیگه. شما سوال پرسی گفتی الان هست استا و نمیدونم کسی که این کار رو انجام بده، الان دم دستن دیگه خودشون. یعنی اینا رو یعنی که دونه به دونه. آره اینا همه دیگه دونه به دونه. بعد برای من جالبه مثلا که مثلا یکی بعد خودت میای الان نگاه می‌کنی یا اینا اول که باید اندازه رو بگیریم رو زمین یا میچینیم یا رو نقشه رو کاغذ. قدیم مثلا رو زمین میچیندن، الان دیگه کاغذ و اینا هستن مثلا رو کاغذ الگو میکنن. آره. این فیروزه‌ای نقش قالی کرمان هم هست. آره این تقریبا قالی کرمان اون اگه دقت کنی اون حالا تورنج میگن بهش. اون تورنجه بیشتر. این تر گلیم اشایری منطقه کرمونه. آره بریم داخل.
هر جا نگاه کنی هنر دست آجرکار هست دیگه. تو این تاق همه جا بالاخره. اینجا هم فرصته. آره اینجا هم دوباره فرصته. آره صد البته. حالا این البته این فکر باید فکر بشه که چه استفاده بشه از این. بله یک کار باید زنده نگه داشته باشه دیگه، باید کاربری براش. ولی در وهله اول هم در واقع حفظ این بناهاست که اینجا در واقع سقف اگه نگاه کنید این گچبریه که حالا تو سقف اجرا شده، این یک الگو تکراری تو، یعنی میشه بگیم سند خونه‌های اختیارآباد بوده دیگه. یعنی تو باغ فتح‌آباد می‌بینیم، تو خون نصرالثرایا هست، اینجا هست، تو هر خونه‌ای تو منطقه اختیارآباد این گچبریه کار میشه. این الان یه مثلا ورودی میشه به اون اتاق. این صفحه آره اون یک حالت اتاق مرکزیه بخاری داره و برای گرمتر شدنه. پشت بوم آره خونه قدیم آقا حسین مولا. آقا حسین مولا. آره. و اینم در واقع اختیارآباد و اونم باغ فتح‌آباد الان نزدیکتریه. اگه آره. دقت اون سفیده آره و اون درخت‌ها و فضا سبز جلوش. بعد اونم مدرسه قدیم اختیارآباد اگه نگاه کنی. آره پشت اون دقت کنین قلعه نفره. نزدیک به 600 سال قدمتشه و آره مثل ارگ رایان، یعنی 2 تا قلعه تو هم کار شده. نقشه‌ای که من می‌بینم نقشه خیلی آشنای گیت و حیات. آره دقیقاً این تو مرمت معبد سازی حالا بحث پته کرمان اون نقشه بادومای، حالا ما میگیم بادومای پته. بله پته آره. صنایع دستی ما دیگه معروفه. تو مرمت هم باید اینا دقت کنیم معرفی کنیم دیگه. عناصر در واقع سنتی و در واقع فرهنگی ما این فضا سبزامون شدن اون بادوم پته. خودشون یه پته‌ای. آره دقیقاً. باشه پته‌دوزی کتلو که پته‌دوزی در واقع صنایع دستیه کرمان دیگه اصل پته‌دوزی کرمان. مثل حالا تو منطقه اختیارآباد هم فعالن خیلی پته‌های حرفه‌ای و بله سوزندوزی‌های آره ریز خیلی با سلیقه. خانه‌های سنتی حالا آدم یه اسمی براش پیدا بله دقیقاً. ما البته باید خب الان باغ فتح‌آبادیم دیگه. باغ فتح‌آباد تمام الگوهایی که تو خونه‌های منطقه اختیارآباد ما دیدیم تو باغ فتح‌آباد یه جا جمع و شاید بگیم اون بیس اصلی و الگوی اصلی معماری خونه‌ها از تو باغ گرفته می‌شده. حالا از اون ستون‌ها، نیم ستون‌های دایره‌ای، از اون فرم
تا اون تاج بالا رو اگه دقت کنین تو تمام خونه ها آره و اون فرم تاق استفاده می شده و این دیگه مجموعه دیگه از کلکسیونی از الگوهای معماری خونه های کرمونه. ذوق و هنر ترکیب اون طبیعت با ساختمان ما داریم تو باغ فتاوات میبینیم، آب رو داریم میبینیم، انعکاس تراوت فضا رو و انعکاس ساختمون رو. داخل باغ عمارت باغ اون درخت کهنسال، اون درخت توتی که حفظ شد و ساختمان دور اون شکل گرفت، یعنی اون تاریخ ما، فرهنگ ما به حفظ اون درخته بوده و تمام نیتش این بوده که چیزی از بین نره. منی که میخوام یک چیزی رو احداث کنم، بسازم، بنایی رو ایجاد کنم، نیام جون یک درخت رو بگیرم و اون بنا رو میخوام. همین میگن ترکیب معماری با طبیعت رو الان تو معماری مدرن ادعا میکنن و ای بولدش میکنن، ولی ما داشتیم دیگه 170 سال 180 سال پیش داشتیم دیگه، ولی شاید معرفی نشده، شاید کمکاری ما بوده معرفی نشده که آقا معمار، طراح، نمیدونم مردم، ما اینجا ترکیب حفظ طبیعت رو همراه با ساختمان سازی داشتیم. و دوباره مثلا این الگوهایی که تو بدنه‌ها استفاده میشه، الگوی سربه، الگوی کاجه و دوباره اینا همش تنوع، یعنی میاد تو تزیینات طبیعت، دوباره تو تزیینات هم ازشون الگو گرفته میشه.